گفتنی‌ها پیرامون رخداد عظیمی که خون را به رگ‌های اسلام هدایت کرده و می‌کند، حتی در حد اشاره پایان ناپذیر است. چنان که در دوران مختلف نیز شاهد هستیم که علی‌رغم مطالعات وسیع و بررسی‌های همه جانبه‌ای که نسبت به این واقعه صورت می‌گیرد، باز با گذشت زمان پرده از اسرار و حقایق تازه‌تری از آن کنار رفته و زوایای دید جدیدی در این زمینه گشوده می‌گردد. فلذا گرچه یک برداشت تحقیقی هرچند کوچک از این صحنه بی‌نظیر عالم ضمن در برداشتن بار ارزشی بسیار بالا می‌تواند درس‌های عمیقی برای زندگی فردی و اجتماعی انسان در هر عصری به همراه داشته باشد، اما مسلماً نمیتوان برای دریافت کامل آموزه‌های عاشورا تنها به نتایج بررسی یکی از ابعاد آن بسنده کرد و لازم است این واقعه از ابعاد گوناگون مورد توجه قرار گیرد. مطالبی که در ادامه ارائه می گردد حاصل تحقیقاتی طولانی در این باب می باشد که به تحلیل تاریخی این واقعه پرداخته. البته امیدواریم علاوه بر افزایش سطح آگاهی و معرفت نسبت به حرکت سیدالشهدا، پنجره‌ای را به جهت مطالعه و تفکر بیشتر در وقایع عاشورا به روی مخاطب باز نماید. سیدالشهدا امام من شماست دیگه، نه؟ یه مسیحی که نباید بیاد امام من شما معرفی کنه. از من بپرسن پدر آقا کی بود چی بود، توصیفش کن، به شما برمیخوره. پدر من باید توصیف کنم، من باید بشناسم، به شما معرفی کنم. چطور دایی از مادر مهربان تر شدی؟ چطور به قول خودمون خودت اینقدر صمیمی میگیری از پدرم میخوای حرف بزنی؟ پدر مال منه، من دیدم بیرون و درون شخصیتی او رو، من باید حرف بزنم، تو چرا حرف میزنی؟ خب اگه اینه کربلا هم مال پدر ماست سیدالشهدا، مال یه مسیحی نیست، مال ارمنی و یهودی و گبر و مجوس نیست، مال یه کمونیست نیست، مال یه آتش پرست نیست. نباید مهاتما گاندی آتش پرست بیاد از سیدالشهدا حرف بزنه، من و تو باید حرف بزنیم. نباید گل سرخی کمونیست بیاد از سیدالشهدا حرف بزنه، من و تو باید حرف بزنیم. نباید ارمنی بیاد درباره سیدالشهدا کتاب بنویسه، من تو باید حرف بزنیم، کتاب بنویسیم. آقای گوینده، شنونده محترم، از پدر من و تو سیدالشهدا چی میدونیم؟ از کدام یک از این رنگ‌های عاشورا خبر داریم؟ بلدیم 10 دقیقه درباره عاشورا صحبت کنیم؟ حاج آقا، من تاریخ بلد نیستم که دید تاریخی کربلا رو باز کنم. خب در تخصص مخاطب یا من گوینده نیست. حاج آقا، من عقاید کار نکردم، قرآن و سنت و عقل و این مسائل مربوط به تفکر بالای بشری خب نمیتونم. خب اینم خوب، اخلاق که کار کردیم، چند ساعت نه چند دقیقه بر بچه‌مون حرف داریم اخلاق منتشر شده در کربلا رو توصیف کنیم. حاج آقا، شب اولیه گیر دادی ها. نه، همیشه ما نباید بیم چیز یاد بدیم، همیشه نباید بیم آب بدیم دست مخاطبمون. آب کم جو، تشنگی آور به دست تا بجوشد آبت از بالا و پست. گاهی وقتا باید آتش ایجاد کنیم، تا آتش ایجاد نشه
تا نفهمیم که باید بفهمیم و نمیدونیم، تا نسوزیم از این که چرا نمیسوزیم، فایده نداره. درد بیدردی علاجش آتش است. گاهی آدم به بیدردی اسیر سید و شهدا کشته شده، من چیکار کنم؟ به من چه؟ هم میادم اشکم میریزه، به امضای نامه عملش بزنه و پاش بره بیرون، اما وامدار سید و شهدا نیست. سوزی هم بر سید و شهدا ندارد، آبی هم نمیارد، کوزه هم نمیبرد. وقتی میدونی چیه؟ وقت باید من و تو از سید و شهدا غافل بشیم، اما او ارمنی وقت بیاد کتاب بنویسه، وقت او گربه بیاد نزد سید و شهدا بکن، وقت او آتش پرست یزدی برای سید و شهدا مجلس بگیرد و نذر کنه. دل امیرالمومنین میسوخت. لحظات آخر عمرش وقتی می‌خواست صحبت کنه خیلی حرفا می‌زدن. یکی از حرفامون الله الله فی القرآن، آی مردم به پای قرآن باشید، با قرآنتون خوب تا کنید، مواظبش باشید. چرا نکنید دیگران بیان این رو از شما سرقت کنن، حرفای قرآن رو تو عمل اونا بیشتر از خودتون ببینید. نظم قرآنی تو رفتار دیگران، راستگویی قرآنی تو اعمال دیگران، توصیه‌های اخلاقی قرآنی در بیرون از شما. خود بچه مسلمان پیرو قرآن از این قرآن هیچی بهره ندارد مگر روز اول عقدش و در مجلس ختمش. رفیق، همینی که امیرالمومنین برای قرآن گفتن، همینم وضعیت ماست با سید الشهدا. الله الله فی الحسین. نکنه سید الشهدا ما بلندی اخلاق او، بلندی تفکرات او، اوج رفتار و کردار و واقعی که او خلق کرد در عالم، اینا رو دیگران بگیرن، سرمش بگیرن، بهره ببرن، الگو بگیرن. وقتی من بچه مسلمون، بچه محب اهل بیت و پیرو امام حسین و سینه زن، هیچ جز یه لباس سیاه بهره نبردم و یه عشق. حاج آقا یعنی عشق بده؟ نه خیلی هم خوبه، خوش به حال من تو که اینو به ما دادن، اما این قدم اولی است. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائك علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین